عمر نگذرد در حق جویی، شرم ناکرده عمر هم گویی. گر عمر نگذرد در ری الله، عمری گوخر از او عمر بالا. همین گو هم عمر داره، خر هم عمر داره. اگر اون یکی طاعت نداشته باشه، عبادت داشته، از بین عمری گوخر از همه بالا بوده. عزیزانی من، صوفین پسترین موازین در الله سبحانه و تعالی میپرده. ببینید باید که الله سبحانه و تعالی ما شما برای چی؟ طاعت عبادت آفریده دیگه. ما شما برای طاعت عبادت، برای شناختن خدا، فرمانی الله انشاءالله با جا آوردن، من شما را خدا سبحانه و تعالی آفرید. ببینید میگه که مفسر گفتن که فرشته ها را خدا آفرید، میگه ببینید فرشته ها را آفرید، عقل داد نیک نفس نداد. فرشته ها مردک نیستن، زنک نیستن. فرشته ها خوردن نیستن، آشامیدن نیست، زن و مردی نیست. مونده چی؟ الله سبحانه و تعالی همش داد. هم مرد و زنی است، هم خوردن، هم آشامیدن، عقل، ببینید نفس، همش برای ما شما الله سبحانه و تعالی چیکار کرد؟ داد. ما شما از ویا چیه فرق میکنیم با همین خدا خواهد. ببینید حیوانا را ببینید، نفسش داد، عقلش نداد. ببینید حیوانات نفس دارن، زنی دارن، مردی دارن، جیما میکنن، میخرن، میآشامن، فقط عقل ندارن. اگر عقل میداشتن اینقدر خدا خواهد حضور نمیکشتیم ما شما. داریم هیچ حضور نمیکشیم. سهری میبلاردیم که همون سهرا ما هم خدا خواهد دمگه لگرنه، هم یک بلخش بودم لاکی جوره خلو قتله بیا خواره بگه گشته بیا حجت من کنکیتی گشتنم نیست اگر عقل میداشت. داریم یکی خدای تعالی ما هم عقل هم نفس همه داد، لیکن با چکو میکنیم؟ گناه میکنیم. با نافرمانی آفریدگاری خدا میکنیم. ببینید الله که این نعمتایی که برای ما شما داد، چون که نعمت بهترین افقات میخریم ما شما. ببینید بهترین طعام میخریم، بهترین شرایطی که الله برای ما شما آفرید زندگی میکنیم، چیزای خوب نخواه میریم، افقات خشتو میخری، افقات تو بوکره نمیخری، افقات خدا خواهد چیپ نمیخری. یه روز دستات بیشی اعضاات شفته میسی با افقات خوب، انواع میوه های خوب از سرش فقط انسان میخره و باقی موندهش بعد حیوان ها میخره. خدا خواهد انشاءالله. بینید همین نعمت باید شکرانه داشته باشد. شکرانش البته فرمانی آفریدگارش، فرمان رب العالمین الله سبحانه و تعالی را باید که ما شما چیکار کنیم؟ اگر بجا بیاریم از این نعمت های حساب کتاب نمیشه آفرید. خدا خواهد انشاءالله. چونکه خدا که از ما راضی که شد، خدا که از ما خرسند شد، فقط خدا خواهد از گناه هم نمیپرسه. انشاءالله از این ناز و نعمتی که در این دنیا داده الله سبحانه و تعالی حساب کتاب هم نمیکنه. اگر ما گفته خدا کنیم، نکنیم برعکس هر یک چیز زیانی ما و شما دلالت میکنه خدا. این نعمت خورد میگه خدا من روز قیامت ای چه چیز میگه در قبر خیسی میپرسد، یکم ای عمرت میپرسد، عمرت دادم خدا خواهد 50 سال یا 80 سال کجا نصرفش کنی؟ از قوت صد میگه من قوت دادم تا از 20 ساله گریم که تا 40 ساله قوت جوانی داشتی کجا نصرفش کردی؟ از مال 2 سوال میشده. ای مال مال ای مال 2 سوال میشده، ای کجا کسب کردی و در کجا صرفش کردی. ای دیگرش اگر یک تا سوال شد از مال 2 بار سوال میشده. خب ای کجا کسبش کردی، ای ره حلال کردیش می، از پرسین کردیش می، یا که از عراق فروشی کردیش می، یا که از دزدی کردی می، از کجا کسب کردی؟ 2 سوال میشد مال. حالا پوچکم و ای جاش نجم بیده
این مسئله برادر خدا خواهد انشاءالله. از علم میپرسه، خود علم دادم، قاری قرآن شدی، عالم شدی، علم کجا نصب کرد؟ کنی عملت؟ چهار چیز حالی پامون لغجیده نجنبیده پیش الله نه جواب میدادیم برادر اسلام. خیال نگیره که این دنیا به حساب کتاب است. البته این دنیا انشاءالله صاحب داره، صاحبش الله حق سبحانه و تعالی خدا خواهد انشاءالله. باید که ما و شما فرمانی و بجا آورده خدا خواهد، در وقت طاعت کرده، در وقت عبادت کرده خدا خواهد. من نمازی خفتن خوندم انشاءالله ثواب شبی نکنم، نمازی خفتن ثواب شبی نه. همین نماز خفتن میگه کسی که با جماعت بخونه نصف شب زنده داشتن ثواب شو میدادش. این شب زنده داری بسیار دشواره عزیزان من. یک شب خواب نداشتی؟ عزیزای خدا شبا خواب نمیرفتن، دوستای خدا برای رضای خدا. کسی که میگه بامداد نماز بامداد با جماعت بخوند کل شب خدا خواهد انشاءالله 17 ساعت می 16 ساعت می همین ساعت میگه بالکل شب با طاعت عبادت قیام کردگی ثواب در نامه اعمال نمیست. شما ما میریم اما خواب میریم خدا خواهد، مردواری میریم نیغلونیم کیف فورم خدا خواهد، یک ساعت نیم ساعت نگیره میخیزیم. میگه شب زنده داشته این بسیار دشواره. همین ثواب میگیریم گوی نماز خفتن و جماعت میخونیم انشاءالله. همین ثواب میگیریم گوی بامداد انشاءالله جماعت ترک نمیکنیم. هر یک نماز فضیلت درجه مکافاتای بهترین داره خدا خواهد انشاءالله. برای همین حرکت کنیم انشاءالله. این خدا خواهد عبادت ها از دست نتیم. عمر رفته است از برادران. گفتی شعر میگه ای که خیستی و خوفتی، زن و مال و فرزند گفتی، بی وفا بود از مال و جفت، نزد الله روی چی خواهی گفت؟ میگه خیستی خواه رفتی خوردی، زن گفتی، بچه گفتی، زنش کی، دختر مشروطی این گفتی، میگه بی وفا بود این مال و جفت. این مال و این چیزات همش بی وفا، هیچی نه برای دنیا. بعد میگه پیش الله روی چی خواهی باید گفت؟ خدا چون نماز نخونی گفت چی میگویی؟ چون زکات نداری چون عبادت نکردی گفت چی میگویی؟ عمر نگذرد در حق جویی، شرم ناکرده عمر هم گویی. گر عمر نگذرد در رای الله، عمری گو خر از عمر بالا. همین گو هم عمر داره، خر هم عمر داره. اگر اون یکی طاعت نداشته باشه عبادت داشته از بین عمری گو خر از همه بالا بوده. عزیزان من بین خدا خواهد انشاءالله فرصت ها را غنیمت داریم. همه یک روز هر روز یک وجه یک متر مرگ نزدیک شدستیم. همین روز برفت این گشته نمیاد دیگه، یا میاد محل گشته نمی آید دوباره. صدها زنی سری خود به سنگ خاره میگه، صدها صد در سنگای خوراب زنی دیگه برگشته نمیاد. یه عمری گذشتگی دیگه جوان نمیشه من خدا خواهد شد دیگه 18 ساله و 5 ساله 6 ساله نمیشیم که حافظی قرآن شه من هزار آرزو کنیم با آرزو خدا خواهد همین خدا خواهد این دم شما که غنیمت دونیم 10 سال دیگه همی 5 سال دیگه همی یک روز دیگه همی غنیمت دونیم سر انشاءالله طاعت کنه عبادت کنه خدا خواهد کار کنه کارهای خوب کنه کارهای ثواب کنه خدا خواهد چون که این دنیا غنیمت هست. در اینجا امارتی اون جنت نخونه تا ساخته اینجا نمیگیری. این دنیا غنیمت ای غنیمت دونسته خانه امارتی خدا خواهد قصرهای پوشانشینی جنت مونه مستحکم کردن گیریم انشاءالله خدا خواهد در همین زندگی ها حرکت کنیم که خدا خواهد گناه ها رو ادلیت کنیم انشاءالله ثواب بیشتر کرده گناه ادلیت بشه. اگر گناه بیشتر کنیم با ثواب ادلیت بشه. دوتا ویروسه یک به یک یه دیگه میخورن این ویروس ها ریشار شد. اگه ویروس هایی که خدا خواهد تو روز گناه کرده من کن اگه ویروس های ثواب خدا خواهد زیاد کرده این ویروس ها رو بخوره و نیست شوه و همچی یک فرشته همچی یک پاک یک چهره کشاده نزد الله نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم رفتن الله برای ما شما مناسب بیند. بسم الله الرحمن